در این ویدیو براتون نشان میدم که چه رقم یک ایمیج لود کرده و در اپلیکیشنتان نشان بدین، چه رقم میتونین یک ایمیج از اینترنت URL لینک داده و او را در اپلیکیشنتان لود کرده نشان بدین و همچنین چه رقم میتونیم JSON فایل رید کرده و دیتایش در اپلیکیشن نشان بدیم یا استفاده کنیم و آخرا براتون نشان میدیم که چه رقم فونت تکستتان در اپلیکیشنتان تغییر بدین. اینجا میبینین که نورمال فونت ماست و ای استایلش فونت ماست. خب ببینین که چطور اینا میتونیم انجام بدیم. اگر کدام مشکل در ویدیو براتون پیش میشه فقط کامنت کنین، ما براتون ریپلای میدم. حالا بیاین که شروع کنیم. خب زمانی که ما میخوایم یک ایمیج، فونت یا دیتا را در اپلیکیشن خود استفاده کنیم، باید در این پروژه ما یک فولدر بسازیم به نام asset. به خاطر از او بالای پروژه ما اینجا کلیک میکنیم و در این قسمت داریم نیو فولدر ایجاد میکنیم و نامش میمانیم assets و داخل assets اینجا باز هم کلیک میکنیم و نیو فولدر میزنیم. اینجا نشته میکنیم images و باز هم به خاطر که JSON دیتای ما را استور کنیم بالای asset فولدر کلیک کرده، رایت کلیک نیو فولدر اینجا میتیم دیتا و همچنین اگر میخوایم فونت استفاده کنیم او را میتونیم در روی پروژه ما یک فونت فولدر جور کنیم و یا هم میتونیم داخل امی asset ما یک فولدر دیگه جور کنیم به نام رایت کلیک میکنیم نشته میکنیم فونت. حالا این فولدرهای ما خالی است، میرم یک ایمیج داخل فولدر ایمیج ما مندازم. این ما در اپلیکیشن نشان میدیم. بعدش فونتس است، میریم یک فونت دانلود میکنیم از اینترنت. خب در این قسمت ما زدیم فونتس فور موبایل، اینجا fonts.google.com فونت های گوگل است. در این قسمت این فونت دانلود میکنیم که کمی شکلش مختلف است. اینجا گت فونت میگم و دانلود. داخل پروژه ما میریم داخل asset و فونتس ایرا اکسترکت میکنیم، کلوز و کلوز. اینجا میبینیم در اینجا نام فونت ما آمد، ایرا نامش آسانتر میسازیم به نام. اینجا همچنان دیتا داریم که JSON فایل ما را باید پرتیم. ما میتونیم هر JSON دیتا را استفاده کنیم. برای فعلا یک سامپل براتون جور میکنم، نشته میکنیم user.json و داخل از یک کمی دیتا مندازیم. اینجا ما داریم نیم و ایج از هر دو یوزر. ما میخوایم این دیتا را در اپلیکیشن ما فچ کنیم و نشان بدیم. خب ایرا کلوز میکنیم. حالا سوال اینجاست که ما اینجا داریم یوزر، JSON فایل، فونت و ایمیج. ایرا چرا کم میتونیم در اپلیکیشن خود استفاده کنیم و فقط نمیتونیم ایرا دایرکت از اینجا کال کنیم. قبل از او اگر در ویدیو اولی یادتون باشه ما پاب اسپیک عمل دیدیم و در اینجا ما کانفیگر میکردیم فونت، ایمیج و دیگر دیتا ها را. این قسمت میبینین که ما داریم assets و asset ما اینجا کامنت است. میتونیم ایرا ان کامنت کنیم با کنترل سلش و اینجا پات ایمیج ما را میتیم که نام ایمیج ما اینجا از ما نام فولدر ما assets است. قبل از این میتونیم سلش و نشته میکنیم assets سلش images، نام فولدر ما images است و بعدش نام از این ایمیج ما را کپی میکنیم و در اینجا میتیم .png و بعدش پایین میریم. در این قسمت داریم فونت ما را همچنان میتونیم در اینجا ان کامنت کنیم، کنترل سلش. فونت فامیلی هر نامی که شما میتین امی فونت فامیلی نیم ما استفاده کرده و فونت در تکست ما اپلای میکنیم. بهتر امی است که نام فونت فامیلی را از نام فونتتان بدین. در قسمت ما میتونیم نشته کنیم playwright و اینجا همچنان نام فونت ما playwright.tff است، نشته میکنیم playwright.tff و همچنان ما اینجا داریم user.json که ما اینجا امپورت نکردیم. میتونیم این چیزا از اینجا کپی کنیم و در زیرش paste asset/data و بعدش داریم user.json. حالا میتونیم این فایل خود را سیو کنیم. تمام چیزها سیو میشه و پکیج ها اپدیت میشه و ایرا کلوز کنیم. حالا این مثال قبلی ماست از ویدیوی قبلی. ایرا ما کلش ریموو میکنم. حالا بریم در لاگین پیج و در اینجا ما کد مکمل از سر نشته میکنیم، ریموو میکنم. اینجا نشته میکنم کنترل A stateful widget، انتر میکنم stateful و اینجا نشته میکنم asset. خب در این قسمت یک list of variable میسازم از type of list و دیتایش هر چیز بوده میتونه. به خاطر که ما JSON لود میکنیم میتونیم users مساوی به list خالی، چون که ما stateful داریم در اینجا نشته میکنیم init state و بعد از اینکه تمام دیتای parent یا تمام چیزهایی که داخل build است لود شد ما user دیتا را از JSON فایل لود میکنیم. به خاطر از او یک متد میسازیم به نام load user. خب حالا اگر ما بخوایم JSON را امپورت کنیم در اینجا ما باید یک پکیج است به نام service او را امپورت کنیم که نشته میکنیم import services و در بعدش نشته میکنیم show
روت بندل. هدف از این است که داخل از این سرویسز ما بسیار چیزها داریم، بسیار آبجکت ها و کلاسز داریم. شو مطلبش است که تنها روت بندل آبجکت به ما بده. روت بندل بر ما کمک میکنه که همین جیسون فایل یا چیزی که asset است لود کنیم. اینجا میبینیم که تایپش asset بندل است. حالا در پایین میایم، اینجا یک string variable جور میکنیم، string user data مساوی به await. I think await ضروری است به خاطر که لود کردن دیتا از local فایل همچنین تایم میگیره. نشته میکنیم root bundle dot load string و داخل از این میتیم پات string asset ما را اینجا نشته میکنیم assets slash data slash user dot json. مکمل پات ما را از اینجا و حالا این لود میشه. داخل از این زیرش نشته میکنیم set state و ایره میگیریم، نشته میکنیم users در بالا list داریم مساوی به JSON decode و user data را درش پس میکنیم. اول ایره ما به شکل string در اینجا میگیریم، گرچه دیتای ما به شکل JSON است. ایره به شکل string میگیریم و بعدش JSON decode فانکشن استفاده میکنیم و ایره string variable برش میتیم و برای ما پس ایره به list تبدیل میکنه. در واقع اینجا ما list داریم اگه میبینین. خب حالا این به users list store میشه یا ثبت میشه. بعدش پایین میریم در قسمت یک scaffold جور میکنیم، در اپ بار نشته میکنیم اپ بار. داخل بادی ما یک تکست داریم. بعدش زمانی که ما بخوایم ایمیج لود کنیم ویدیو داریم به نام ایمیج دات. تایپ های مختلف داریم. یکیش از asset امی لوکال ایمیج است که ما از فولدر لود میکنیم. فایل است که از داخل اندروید اپلیکیشن ما فایلز است، از اون قسمت میتونیم ایمیج لود کنیم. مموری است، اگر تمپوری ما ایمیج در مموری استور کرده باشیم از اونجا لود میکنیم. و نتورک است که ایمیج لینک شمیتیم و از اینترنت بر ما لود میکنه. فعلا ما asset ایمیج میبینیم، داخل asset ایمیج URL شمیتیم و همچنان width دادیم، width شهر 100. بعدش یک سایز باکس که اسپیس بین ایمیج و دیگر دیتای ما بیایه. بعدش یک نتورک ایمیج داریم که ایمیج را از طریق اینترنت لود کنیم. به خاطر میریم در اینترنت یک ایمیج را لینک شا کپی میکنیم. این لینک ایمیج از اینجا میگیریم، کپی میکنیم و میایم در کد ما نشته میکنیم image.network و اینجا URL شا نشته میکنیم پیست و کامه میتیم width همچنان. بعدش یک سایز باکس و انتر. دیگه داریم دیتای جیسون چه رقم لود کنیم. اینجا یک تکست مندازیم users from json و بعدش فعلا ما دیتای یوزر را داریم در users variable اینجا لود کردیم و او را استفاده میکنیم. اگر ما به این شکل دیتا داریم که داخل لیست داریم مپ، به او خاطر ما او را لود میتونیم توسط 3 دانه دات و نشته میکنیم users. این تمامی دیتا را از لیست بر ما لود میکنه به شکل مپ. بعدش نشته میتونیم مپ اینجا میتونیم user مساوی به return کو بر ما تکست و داخل تکست نشته میکنیم user name dash user age و بعدش استایل میتونیم فونت شه کمی کلان میکنیم. این چیزا رو در ویدیوهای قبلی براتون تشریح کردیم، فونت، تکست و ای ویجت ها را به خاطر کمی به صورت پیش میریم. خب اینجا users از لیست بر ما لود میشه به شکل مپ و بعدش مپ جور میکنیم. مپ کی ولیو پیر است. ای شکلی از مپ است. ما داریم کی به نام نیم و ولیو به نام احمد، همچنین کی به نام ایج و ولیو به نام 25. به خاطر ما را به شکل مپ لود میکنیم و بعدش در تکست مندازیم و اینجا نشته میکنیم users که امی یوزر ما اینجا لود شده، نام کیش میتیم و ولیوش بر ما فچ میشه. بعد از این مندازیم یک سایز باکس و داخل یک دیمو از این فونت ما که ما استفاده کردیم. به خاطر از یک تکست جور کردیم و نشته کردیم this text is in playwright font و اینجا سایز چه دادیم فونت سایز کامه میتیم فونت فامیلی و در فونت فامیلی اینجا نام فونت فامیلی را که ما در پاب اسپیک عمل داده بودیم. این مهم است که همین چیزا باید کپی کنیم و در این قسمت پیستش کنیم. حالا تمام چیز ما کامپلیت شد و در این قسمت یک چیز یاد ما رفته، لود یوزر را کپی میکنیم و بعد از init state پیستش میکنیم، سیو میکنیم و در اینجا داریم asset demo. نام از این کلاس ما را کپی میکنیم و داخل مین میایم، پیستش میکنیم و سیوش میکنیم. حالا میریم اندروید ایمیلیتر ما را باز میکنیم و اپلیکیشن ما را داخلش رن میکنیم، ببینیم که چی چیزها بر ما کار میده و چی چیزها کار نمیده. خب ایمیلیتر ما آماده است، فقط اپلیکیشن رن میکنیم دیش. خب میبینیم که بعضی ارور داریم دیجا و ارور ما میگه که font/playwright.ttf پیدا نشد. میریم در پاب اسپیک یامل و در قسمت فونت ما میبینیم که ما اینجا پاتا دادیم فونتس، یعنی فولدر فونتس و playwright.ttf. اما اینجا یاد ما رفته که فونتس فولدر ما داخل assets فولدر است.
به خاطر نشته میکنیم asset/fonts. عالی را سیو میکنیم. خب میبینیم که فونت ما اپلای شده و نتورک ایمیج همچنان بر ما لود شده. جیسون فایل همچنان فیچ ایجا داریم احمد و ایجش آمده. یگانه مشکلی که هست با لوکال ایمیج ماست که ای ایمیج ما لود نشده و مشکل چی هست ایجا؟ میبینین که assets/image/logo.png دادیم بجای از اینکه نام ایمیج ما را بده. به خاطر میریم در پایین ایجا نشته میکنیم structure، نام از را کپی میکنیم و در ایجا پیست میکنیم، سیوش میکنیم، ایرور ریموو میشه و به می شکل ما میتونیم یک لوکال ایمیج لود کنیم و ایمیج از اینترنت لود کنیم و همچنان فونت تکست ما را چنج کنیم یا جیسون فایل لود کرده و نشان بدیم.